جسمت داره روی این زمین راه میره، اما دلت چی؟ اونم پا به پات میاد. تو از موفقیتات برای خودت یه قلعه ساختی، اما یه سکوتی ته وجودت مدام میپرسه همش همین بود؟ حرف حقت رو میزنی، اما حس میکنی که چطور نفست برای اینکه خودشو حفظ کنه داره کلمات رو سانسور میکنه. دیگران اون لبخندی که زدی رو میبینن، اما هیچ وقت صدای روحی که زیر اون لبخند داره فریاد میکشه رو نمیشنون. به بیدارگر خوش اومدی. اگه تو هم دنبال حقیقتی هستی و یه حسی، یه ندای پنهان تو رو کشونده اینجا، تو این مسیر همراهمون باش. این ویدیو رو لایک کن، عضو کانال شو و زنگوله رو بزن تا نشانه هایی که سر راه قرار میگیره رو از دست ندی. انسان فقط همین بدن نیست. آگاهی ما هم فقط محدود به فکر و احساساتمون نمیشه. خود واقعی ما از 4 مرکز قدرت تشکیل شده که مثل تار و پود به هم بافته شدن. ما بهشون میگیم جایگاه‌های قدرت: جسم، نفس یا همون ایگو، روح و جان. هر کدوم از اینها یه لایه از وجود تو هستن و نقش خیلی مهمی توی سرنوشت، رفتار و نگاه تو به دنیا دارن. خیلی ها نفس رو با روح اشتباه میگیرن یا جان رو با غریزه های بدنی یکی میدونن. اما وقتی آدم از این 4 جایگاه آگاه میشه و یاد میگیره فرقشون رو بفهمه، تازه درهای جدیدی از خودشناسی به روش باز میشه. بیا با اولی شروع کنیم، اونی که از همه به زمین نزدیکتره: جسم. جسم جاییه که ما توش زندگی میکنیم و درسهای عمیق روحمون توی همین دنیای مادی ریشه میگیره. جسم تابع قوانین زمینه، مثل جاذبه. آگاهی تو رو میکشه پایین توی فشردگی ماده و زمان. این یه تنبیه نیست، یه قرار مقدسه. جسم بهت اجازه میده گذشت زمان رو حس کنی، قانون علت و معلول رو بفهمی و طعم تضادها رو بچشی: خوشی و درد، گرسنگی و سیری، تنش و آرامش. همه اینها ابزارهایی هستن که جان وقتی توی این بدن هست باهاشون رشد میکنه. اما جسم به تنهایی نمیتونه راهنمای رشد عمیق تو باشه. کار جسم واکنش نشون دادن به غریزه و عادته. بدون بقیه جایگاه‌ها، مخصوصاً جان و روح، جسم فقط برای بقا تلاش میکنه و توی یه چرخه تکراری تحریک و واکنش گیر میفته. برای همینه که تسلط معنوی با یاد گرفتن مشاهده جسم شروع میشه، نه غرق شدن توش. باید به جسم احترام گذاشت، نه اینکه ازش اطاعت کرد. باید به حرفش گوش داد، اما نباید اون رو با خود واقعیمون اشتباه بگیریم. نفس یا همون ایگو، این بخشیه که توی معنویت امروزی خیلی بد فهمیده شده. خیلی جاها به ایگو مثل یه آدم بده نگاه میکنن، یه چیزی که باید نابودش کرد. اما این دیدگاه خطرناکه و درست نیست. ایگو دشمنت نیست، نگهبان شخصیت توه. اون مرزهای تصویری که از خودت داری رو مشخص میکنه. این ایده رو میسازه که منم و تو تویی. این جدایی یه توهم الکی نیست، یه توهم لازمه تا آگاهی بتونه از یه زاویه دید منحصر به فرد با دنیا ارتباط بگیره. نفس بیشتر توی بچگی از طریق الگوهای احساسی و چیزایی که جامعه بهمون یاد داده شکل میگیره. اون برات قصه میسازه. قصه این که تو کی هستی، حقت چیه، چی امنه و چی خطرناک. همین قصه ها هستن که انتخاب ها و حتی باورت در مورد خدا رو شکل میدن. ایگو مثل یه عینکه که از پشتش دنیا رو میبینی. اگه شیشه هاش خش داشته باشه و کج باشه، تار میبینی. اما اگه شیشه هاش تمیز و شفاف باشه، ایگو کمک میکنه همه چی رو شفاف ببینی. جای ایگو توی ذهنه، همون جایی که کارش مقایسه کردن، حافظه، زبان و ساختن هویته. ایگو مدام باهات حرف میزنه، نگران میشه، نقشه میکشه، قضاوت میکنه، اما ازت مراقبت هم میکنه. این ایگویی که نمیذاره دستتو بکنی تو آتیش، یا جایی که لازم نیست خودتو آسیب پذیر نشون بدی.
یا زیر فشار روانی له بشی. اون جایگاه درست خودشو داره. خطر وقتیه که ایگو باور کنه تنها چیزی که مهمه خودشه. وقتی ایگو خودشو از جان و روح جدا میکنه، شروع میکنه به حکومت کردن با ابزار ترس و کنترل. میچسبه به چیزهای مطمئن، در برابر هر تغییری مقاومت میکنه و هر چیزی که قصه هاشو به خطر بندازه انکار میکنه. تو این حالت ایگو زورگو میشه. بهت میگه تو تنهایی، بی‌ارزشی یا از بقیه بهتری. یه پادشاهی دروغین بر اساس مقایسه و رقابت میسازه. رشد معنوی واقعی ایگو رو نمیکشه، تربیتش میکنه. ایگو رو با بخش‌های بالاتر وجودت هماهنگ میکنه و بهش یاد میده که یه مترجم باشه، نه یه دیکتاتور. وقتی ایگو کار اصلی خودش رو یاد بگیره، تبدیل میشه به یه پل بین آسمان و زمین، بین ابدیت و این دنیای فانی. جان اون آتیشیه که به زندگی جهت میده. اگه جسم بهت شکل میده و ایگو بهت ساختار میده، این جانه که بهت حرکت میده. جان اون شعله‌ایه که هلت میده به سمت رشد، به سمت جلو رفتن و شکستن مرزها. میتونی جان رو مثل نفس خدا درون خودت بدونی. موقع تولد واردت میشه و موقع مرگ از بدنت میره. این جانه که زندت میکنه. همون برقی که وقتی پر از هدف و اشتیاقی توی چشمات دیده میشه. جان مثل روح نیست که گذشته رو یادش باشه. کاری به تاریخچه یا کارمان نداره. جان رهایی میخواد، تغییر میخواد، تکامل میخواد. اون به اراده الهی وصله، نه به هویت شخصی تو. واسه همینه که جان خیلی وقتا آدمها رو هل میده که خطر کنن، از دایره امنشون بیان بیرون یا ساختارهایی که دیگه به درد رشدشون نمیخوره رو رها کنن. جان از طریق شهود عمل میکنه. یه الهام یهویی، یه شفافیت لحظه‌ای و تغییر ناگهانی سطح آگاهی. وقتی یه تصویری به دلت میفته، یهو یه آتیشی درونت حس میکنی یا یه کشش عجیب به سمت یه کاری داری که میدونی درسته، این صدای جانه که داره حرف میزنه. اما حواست باشه، جان به تنهایی میتونه خطرناک باشه اگه با روح و ایگو متعادل نشه. جان آتیشه و آتیش میسوزونه. اگه کسی فقط دنبال روی جانش باشه بدون خرد، ممکنه بی کله، بی ثبات یا حتی مخرب بشه. ایگو باید آتیش جان رو توی خودش نگه داره بدون اینکه خاموشش کنه و جان باید بهش بگه کی و کجا ازش استفاده کنه. فقط اینجوریه که جان میتونه هماهنگ با سرنوشتت عمل کنه. هدف این نیست که جان رو رام کنی. هدف اینه که بهش گوش بدی، پیامهاشو بفهمی و انرژیش رو عادلانه هدایت کنی. روح عمیق‌ترین جایگاهه و توضیح دادنش از همه سخت تره. روح اون بخشی از توئه که قبل از این زندگی بوده و بعد از تموم شدن این زندگی هم هست. جنسش از گوشت و پوست یا فکر و انرژی معمولی نیست. جنسی از خاطره ابدیه، خاطره سفر الهی تو در تمام زمانها و مکانها. روح طراح اصلی مسیر رشد توئه و امضای منحصر به فرد تو و قرار تو با هستی رو همراهش داره. روح همه چیزو یادشه تو زندگی‌های دیگه کی بودی، یادشه چه درس‌هایی رو اومدی یاد بگیری و چه انرژی‌هایی رو قراره به این دنیا بیاری. اون جسم تو، خانوادت و چالش‌هات و استعدادهات رو با دقت تمام انتخاب کرده. روح روی سطحی کار میکنه که ذهن به تنهایی نمیتونه درکش کنه. اون با زبان احساس، نشونه‌ها و لحظه‌هایی که یه چیزی عمیقاً باهات ارتباط میگیره حرف میزنه. وقتی کسی رو میبینی و حس میکنی انگار 1000 سال میشناسیش، این روح توئه که داره چیزی فراتر از این زندگی رو تشخیص میده. روح واکنش سری نشون نمیده، نگاه میکنه و راهنمایی میکنه، صبر میکنه، منتظر میمونه، تلنگر میزنه. هیچ وقت داد نمیزنه و مجبورت نمیکنه. واسه همینه که خیلیا صداشون نمیشنون. روح فقط وقتی حرف میزنه که تو اونقدر ساکت بشی که بتونی بشنوی. این 4 جایگاه همیشه با هم هماهنگ نیستن.
راستش بیشتر وقتا با هم درگیرن. این درگیری درونی نشونه خرابی تو نیست، نشونه پیچیدگی وجودته. یکی از رایج‌ترین و بدترین درگیری‌های درونی وقتی که ایگو صدای روح رو می‌دزده. این وقتی پیش میاد که ایگو از ترس اینکه کنترل رو از دست بده شروع میکنه به تقلید کردن از لحن روح. بهت میگه این رسالت توه، در حالی که واقعیت اینه که فقط داره قصه های خودش رو برای برتری طلبی، امنیت یا تایید شدن محکمتر میکنه. از کجا بفهمیم؟ وقتی از نظر معنوی خیلی احساس اطمینان داری، اما از نظر احساسی مضطربی یا خشکی، بدون کار ایگوه. صدای روح آرومه، وسیعه و حس بیزمانی داره. صدای ایگو عجله داره، حالت دفاعی داره یا حس برتری میده. روح رقابت نمیکنه. وقتی ایگو به زور جایگاه رو میگیره، روح عقب میکشه و صبر میکنه تا دوباره فروتنی برگرده. یه درگیری ظریف اما مهم دیگه بین روح و جانه. جان سریعه، آتیشش تنده برای عمل کردن. روح آهسته است، بر اساس نقشه‌های بلند مدت سرنوشت حرکت میکنه. وقتی جان زیادی غالب بشه، قبل از اینکه آمادگیشو داشته باشی، هلت میده برای عمل. این یه تنشی ایجاد میکنه که حس میکنی باید عجله کنی، ولی نمیدونی چرا و به کجا. ممکنه حس کنی باید یه کاری بکنی، اما نمیدونی چی یا چطور. این آتیش جانه که داره تندتر از ساعت روح میسوزه. و اما یکی از عمیق‌ترین و پنهان‌ترین درگیری‌ها ترس ایگو از جانه. ایگو عاشق پیشبینی پذیری و کنترله. جان غیر قابل پیشبینیه، وحشیه و اومده تا نظم کهنه رو به هم بریزه. ایگو میدونه که اگه جان بیدار بشه خیلی از ساختاراش فرو میریزه. واسه همینه که ایگو خیلی وقتا سعی میکنه با پرت کردن حواس ذهن یا با شک و تردید مداوم جان رو سرکوب کنه یا بی‌حسش کنه. بهت میگه تو کی هستی که این حرفا بزنی، یا این کار خیلی ریسک داره. اما وقتی جان بالاخره راهشو باز کنه، ایگو چاره‌ای نداره جز اینکه تسلیم بشه یا زجر بکشه. ایگو به این اتفاق میگه فروپاشی، اما جان بهش میگه شکوفایی. تو این لحظه نفس نباید نابود بشه، باید دوباره یاد بگیره جایگاهش کجاست. نفس وقتی خراب میشه که جلوی رشد رو میگیره، نه وقتی که میخواد ازت محافظت کنه. نفس خراب رو میتونی از واکنشش به انتقاد، به سکوت و به معما تشخیص بدی. وقتی کسی توی سکوت عمیق معذبه و بیقراره، داره از روبرو شدن با فروپاشی هویت ایگوش فرار میکنه. سکوت مثل آینه است و ایگو از آینه ها میترسه. یه نشونه دیگه اینه که میخواد همه چیز رو توضیح بده. روح نیازی به توضیح احساساتش نداره، فقط حس میکنه و جاری میشه. و نهایتاً یه نشونه خیلی ظریف بیزاری از راز و معماست. روح توی رازآلودگی کیف میکنه، اما ایگو زیر بارش خورد میشه. پس بذار ایگوی تو سر تعظیم فرود بیاره. بذار جانت اوج بگیره. بذار روحت یاد بیاره و بذار جسمت نرم و پذیرا بشه. پادشاهی حقیقی تو توی هماهنگی این 4 جایگاه پیدا میشه. لطفاً این ویدیو رو لایک کن و نظراتت رو همین پایین برامون بنویس.